تعداد سامانه ها و موشک ها اضافه می شود. شاید دشمن تصور می کرد قدرت تولید ما منقطع شده است، اما نرخ رشد قدرت موشکی ما به روز است. همه اجزای قدرت ما، اما موشک ها واقعاً هر روز هم در کمیت، هم در کیفیت، هم در مهارت، هم در طراحی افزایش و ارتقاء